اسکیل شما فیت میکنه به اون چیزی که کسایی که دارید. فقط مثلا اینکه مثلا شرکت‌هایی که دنبال کارن یه جاب دسکریپشن بنویسن، فقط دنبال رزومه‌ای میدن که اسکیلاش بخوره بهش. در همین نگاه کردن به این جاب دسکریپشن ها کمک میکنه اون لغت‌های اصلی رو بفهمه چی هست. اون لغت‌هایی که به خودش میخوره. به هیچ وجه دروغ نباید بگید، چون معلوم میشه از دوری. به هیچ وجه نه بالا باید ندارم اساس باید بگید. من موقع که اینترویو میکردم خدا خب بگوید کاری چکار کرد. 5 دقیقه صحبت میکردم میفهمید چقدر فهمیده، عمر فهمش چقدره، چجوری با دیگران کار میکرده، چجوری میتونه تشریح کنه همین مسئله که عربی کامل میکرده که می‌نویسی. موضوع بیداره این رو صحبت میکنیم متوجه هست خیلی واضح. همین که گفتم این آفری که میدن باید فیت کنه اون دیمندی که هستش. شما چی دارید میدید که اون چیزی که هستش. تو ایران جواب فرمودید که شغلی که میخواید انجام میدید چی قادرین ترجیح کنید. بعضی وقتا ببینیم اون چیزی که قادرین اون چیزی که ترجیح میدید تفاوت مورد فرمایش شما میگه یه نکته بچه کنید قادرن برنامه مهندسی میکنن که همین توانایی دارن رزومه کاری دارن ولی خب ترجیح میدن حالا اگر بخوام شروع کنن این راه رو بدن. اگر اینو با هم منافات داشته باشن آیا تا که من مثلا 5 سال 7 سال 6 سالی که طول میکشه تا به اون نقطه ترجیح هم برسن اون قدرت هم بذارن که توانی به قوه هم بذارن فطره هم در میرن اون جزء طلب شده ای اون هم ندونم اونا مثلا واضح‌تر میگم من چیز هنری قدرت هنری خیلی بیشتر از مهندسی میکنیم اون توان فنی ولی خب تو ایران شما اونقدر چیز نشده که قرار باشه که ترجیح هم رو بخوام چیز کنم سعی کنم قسمت هنری خودم رو برم شاید چند سال طول بکشه شاید مثلا با این فرهنگ نتونم گیره بکنم و دوباره برگردم آیا این زمان گذاشتن تلف کردن اون نیست یا نه خودش بخشی از اون یه پروسه است مسابقه که نیست مسئول یه خانواده هستن برمیگرده به یه چیز اصلی اون که شما نظر مالی حقیقت اینه که نظر مالی دارید چکار میکنید حقیقت همه ایسا بگید چون اگه مجبور میشید کار بکنید خب عکاسی خیلی چیز خوبیه ولی آیا پولی هم بیاد حتی اگه شما من دو تا دختر دارم دختر بزرگ من بیانیسته PhD داره دختر بزرگ من ریاضی های هرکاشون PhD از آن میکنم دختر بزرگ من دو باید بیشتر میگرده که دختر بزرگ چون بیولون هنر شخصان خیلی دوست دارم و پیشم بودنش کشیده ولی خیلی بالانسش بردم واضحه که آیا میشه اینا رو تکلیف کرد من در مورد تبیین رو نیست میتونم به شما بگم دارم یک چیز اسلاید میرسه بایش بیش از 20 نوع کار برای کسی هست که نرسی ایرانی میخواد داشته باشه بیش از 30 نوع کار برای دکترهایی هست که نمیخوان طباقت بکشن هست برای این یک شما چون خلاق کاری که میخواد بسید تبدیش مثلا یه روزی من برای من بکنزد که شکلات باز دوباره کار میگرده علاقه اصلی چیه؟ مثلا باز برداشتون به علاقه اصلی تو من میخوام مدیکال میخوام برو مدیکال دیوایس کاری که بلدی برای اون مکانیک و الکترونیک که بلده در شرکت های مدیکال دیوایس MRI درست میکنم اسکن درست میکنم خب هم مدیکال هم کارشو بلده خیلی کاره بیشتر با همون بیشتر معلم بکنه مثلا کلی بلده خلاق میشه مثلا همه چیز سیاستی نیست طراحی‌های صنعتی آره همه و از اون علم مکانیک و تمام ایمپلنت ها تمام چه بهش میگن دو تا فلز رو هم محدود میکنن مترولوژی و آلیاژهای مختلف یه اسمی هست اسم مخصوص اینجا داشته هم آلیاژهای مختلف برای خیلی کار میشه همون بشه بخوره به علاقه های انتخابهای ولی خب وقت برای دیگه شما کار
مسئله اصلی که هستش الان هم صحبت می‌کنیم چند دقیقه پیش بیشتر این کارا رو از طریق سوشال نتورک میشه بیشتر کارا تقریبا رو میرسیم مهمترینش هم که گفتیم اولا تشخیص بدید که گولتون چیه باید زبان مهمترین چیزی که وسیله میگیم شما خیلی مشکل اگر مجبور نیستید کمک باشید و زبان فرانسه نمیدونید برید جای انگلیسی زبان مجبور نیستید اصولا در روی هنر باید حرکت کرد تا معلوم شد من از ایران که آمدم آلمان کار کردم انگلیس کار کردم آمریکا کار کردم کار انجام بده یه جا خیلی مشکل در سطح بالا مناسب 2-3 سال مثلا یه شغلیش عوض میکنه شما مصابت کنید مردم همین بزرگ شغل عوض میکنه شرکت ها به عوض میکنه برای باید مکالت کنید به حرکت از یه شهر نباشه از شرکت باشه اون فلکسیبیلیتی رو باید باید یاد بگیرید که شما چجوری خودتون رو معرفی خیلی و چجوری اجتماعی باشید خب رزومه و اینترویو خیلی مهمه من میتونم باید ولی یکی از چیزهایی که بودم اجتماعی میشه کتاب رو هم برای زبان که خوبه هم این کتاب رو ژیان قمیشی معرفی کنید پارسا ژیان خیلی خیلی کمک رو همه اجتماعی بسیار شخصیت 8 کتاب 8 سال معرفی رو بگیدم کتابی که این کانادا رو میخوام این کتاب سال 1945 نوشته شد پارسال بهترین کتاب اندوزار هستن این کتاب رو یه شخصی نوشته که مکلن استاد دانشگاه مکلن بوده و یکی از بهترین کتاباشه راجع به زندگی کومیک 100 سال پیش نوشته چطوری مردم کومیک 100 سال پیش رو هم مونتریال زندگی میکنن مثلا وردان شنیدید وردان اسمش بود بریفن تاون اسم کارداری بود هنوزم هست یعنی به شهر رو بشناسید مهمترینش این بود که تو این کتاب کاملا ساده است هم برای نویسی کنید هم با یه نفر میتونید صحبت کنید این موضوع صحبت میشه یه رابطه ایجاد اولا خیلی خوش شما کشورشون میشه خیلی شون نمید برای خودم خودمون من دارم آبیده سیاسی بدنشون 100 سال پیش کشیش‌های تو این ایالت قدرت کامل اینجا بزنه کاملا نشون یعنی یک نفر که آمد و شهر بغل اینجا یک کار مسئولی بسازه کشیش مخالف بود تمام شهر اینو با سگ از خونهش بود کشیش مخالف من تصمیم این زندگی خیلی چیز جدیدی نیست که ما می‌بینیم کشورهای اینجا این کمک می‌کنه ولی مسئولا قسمتی از داستان مسئولا این رجوع فرهنگ اینجا دارد رجوع مردم اینجا باید موضوع صحبت میشه از اینا زیاد این کتاب‌هایی که ژیان معرفی کردن ما کجا می‌تونیم پیدا کنیم حالا در بعضی برید توی CBC رادیو CBC 2013 book selected book 5 تا کتاب هر 5 تاش 4 تاش راجع به ایمیگریشن یکی دیگه‌اش هست اسمش اوی راجع به 5 نسل زن ایرلندی که آمده کانادا زندگی می‌کنه بسیار زیباست اون از نظر انگلیسی سخت‌تر است این انگلیسیش ساده‌تر این تو ساده خیلی داستان راست شو باید بهتر از تماشای تلویزیون برنامه تلویزیون خیلی سطحش پایینه خیلی مهمه که دیدن که آمده جاده نیست از نظر اجتماعی به نظر من ولی یه همچین چیزهای ساده یا این قسمت رو که موضوع صحبت میشه موضوع صحبت مردم اینجا خیلی از صحبت میشه برای حرفی که زدی
20% جا کارهایی که مردمه از طریق اینترنت ارگانیزیشن های مختلف ریکروتینگ هاست، امپلویمنت آفیسری که میدید، جورنال ها و جاب بانکس. 80%ش سوشال نتورک یا فرندز یا پرسونالایز اپروچ، cold calls to companies, direct contact. راجع به صحبت باید دایرکت کانتکت داشته باشه، خیلی خیلی مهمه. من دایرکت کانتکت نمیتونه اتفاقی باشه یه شرکت، مثلا شرکت فارماسیوتیکال باشه. نباید اسم کنیم، اولا از سکرتری تو باید سعی کنید بگذارید. سعی پیدا کنید کیا دایرکترها هستن، خوشبختانه از اینترنت میشه یا از سوال کردن. چند تا سوال اول از سکرتری رئیس این بخشیه میگن. باید آدم یاد بگیره چجوری باهاشون کنار بیان، دوست داشتیم. اولا همین که من از شما راهنمایی کنم. بدون چه احساس میده روش نفس احساس میکنه باید کمک کنم. مردم اینجا دوست دارن کمک کنم. من از شما اون راهنمایی خودش نشون میده که اولین قدم صحبت. اولین حرف که ما کار ندید، نه من کار نمیکنم، من خود راهنمایی کنم، من تازه بعد اون شناخت باعث میشه که شما همینطور شناخته داشته باشید. خیلی خیلی مهمه پرسونال کانتکت. تعداد کارها، این قسمت چه نوع کارهایی هست برمیگردیمشون توی سایت کوبک 192 اپلیکیشن هست که کوبک لازم داره. کار زیادشون تقریبا لیستشون من دیگه نداشتم، لیست هست 192 کلاسیفیکیشن هست. همطوری گفتم 20% دکترها میتونن یعنی نورت آمریکا میتونن کارهایی بگیرن خارج از فارماسیوتیکالا، توی کانسالتنت بشن، توی مقاله بنویسن یا تو CRO و کلینیکال ریسرچ ارگانیزیشن، شرکت هایی که ریسرچ کنن با همون مدرک مدیکال ایران شد. بله مجبور هستن اینجا امتحان کنن. ما اول یه دوست میدادیم، دوست میشنیدن آقای دکتر عباس صادق، الان مدیکال دایرکتور شرکت بزرگ اینجاست. اول نیست. بله. برای اونم مجبور نیستیم. اون یه خانم دکتر در شهر دکتر شیراز و الان اومده دوباره بچلرشون از میزانچاری نظری علاقه. چرا امتحانشون نمیکنه؟ چند بار داده و قبول نشده. راه‌های زیادی هست ولی همچون فقط یکی از فهمیدشون که از طریق این شرکت‌های کالاتی هستن. آیا قابلیت ما هست مثلا موردی که داشتیم در اس که فرستاده بود 28 تا سوال فرستاده بود، شاید 28 جوابی رو من همین 28 جواب نه. آیا اعتماد از ما قابل اعتماد از ما اطلاعات جواب اینا رو بدیم؟ اینا واقعا پیدا می‌کنن اینها شرکت‌های کاریابی از شرکت‌های دیگه پول می‌گیرن کار پیدا مثل ایران از هر دو طرف بگیرن. باید اساینمنت بگیرن. اساینمنت بگیرن خب درشون کار در درشون رو بگیرن. معمولا 20 تا 30% سال اول اون شخص رو به ریکروتران و این کم هم نیست. مقدارش کم است. یه شرکت‌ها چون که نمی‌تونن برن دنبال 400 تا 450 تا اپلیکیشن هر هفته دریافت کنن برای مثلا 5 تا کاری که دارن میدن به این شرکت. اون شرکت باید یه شرکت هست اینجا برای بایوتک خیلی خوبه، اسمشون نیست. بله همطور که گفتم یه نرس میتونه در 20 جا بیش از 20 جا غیر بیمارستانی کار. برای امروز باید زیاد به قول حاشیه ندید و تون هم هی صحبت نکنید که بخواید تموم بکنید خیالتون راحت شه. باید به خودتون اعتماد کنید که هم یواش صحبت کنید هم خیلی مشخص، هم چیزی که میخواید بگید و فوکس باشید اون چیزی که دارید میگید.
زبان‌ها ضعیفه مثلا وسطش این مشکل ایجاد به عقیده من زبان ضعیف نه من شاید مثلا به آواتار میتون باشه. تداخل دو تا زبان خیلی اذیت می‌کنه. برای من ضعف زبان انقدر مهم نیست. طرز بیان مهمه و اینکه بازم میتونن اعتماد کنن چیزی که میگید شما بعد کمک ولی خب زبان خیلی مهمه. مثلا این سوال برای من هم سواله و اینکه مثلا آیا فرانسه صحبت کردن که خب یه پوانه با بادی لنگویج ضعیف‌تر چون زبان سوم ما حساب میشه بهتره برای چیزای مهم یا انگلیسی صحبت کردن با طبعاً بادی لنگویج بهتر و خیلی راحت‌تر بستگی داره به شنوندت آیا با یه کوبکی دارید صحبت می‌کنی با فرانسه باید صحبت حتی با اینکه قدرت انتقال پایین‌تر از انگلیسیه. من بهش میگم که من تازه دارم یاد میگیرم اون خیلی خوشش میاد که داری زبانش یاد میگیری باز برمیگرده اون قسمت شما نبوده قطعا که باید اون رابطه انسانی رو شما ایجاد کنید اون رابطه انسانی که من با زبان شما دارم سعی می‌کنم صحبت اون رابطه تو زبان انگلیسی خیلی راحت‌تر ایجاد میشه مثلا ولی اون شخصی که هست زبان دومیش باشه و مشکل داشته باشه چی میشه؟ بله. توی مونتریال داره خارج از مونتریال باید ببینید که همه انسانی باید اون رابطه انسانی رو اول ایجاد کنید مهم‌ترینش به هر زبونی به هر نوعی بقیه‌اش رو باید راه می‌افته اینا لیستاش هست همه من مجبور نیستید شما بنویسید توی این پی دی اف همین باز نتورکینگ من 2 شب پیش یه جایی بودم همونطور با یه نفر صحبت کردم که زبان فارسی هم بلد نیست ولی پدرش ایرانیه و یه شرکتی رو به من داد که گذاشتم تو سایت هست شما می‌بینید اصلش AAA این شرکت یک چیزی حدود 1000 تا 2000 تا مهندس هواپیمایی ما هر سال در استخدام اون ما اینقدر کم داریم که ما از هندوستان داریم من چند هفته پیش بود چند ماه پیش بود ما 5 نفر ایرواسپیس انجینیر اینجا بودن به دنبال کار می‌گشتن اول من بود که یه نفر صحبت کردم یه نتورک حالا تو سایت هست حالا برای اطلاع خیلی خوبه به من داد یه سری از شرکت‌های هواپیمایی مثل بل هلیکوپتر هست که اسمش هست regulated industry این اینداستری بنزه 15-16 کشور که شما به دنیا آمدین استخدام دارید فقط ایرانی نیست مثلا از کشورهای خاورمیانه از کشورهای خاورمیانه چین اینا استخدام دارید قانون این که اینا ولی دوباره این کشورها مثلا ولی اون تعدادش کم مثلا شرکت‌های هواپیمایی دیگه مثل پراتن بیتلی که ما داریم بمباردیر همه از هر جای استفاده بمباردیر از ایران ساخت خود شدید شد ما حرفای ایرانی‌های منفی داریم ما آدم داریم اینجا ما 150-60 نفر ایرانی داریم اینجا ببخشید داریم میگم منفی خیلی زیاده ما خودمون اینجا پارسال آقای جهانبخش اینجا بود 25 سال بس پراتن بیتلی کار میکنه از 120 نفر که گرفتن 25 نفرشون ایرانی بودن پارسال الان دارم کار میکنم تو سالشون نه بعضی ها هستن ایشون هم گفت مقصود اینه که سیاسفید نیست و الان منتظر مهندسان مختلف هواپیمایی هست این هم تو سایتش هست شما رشته چیه دارم؟ من مهندسی صنایع فقط لیسانس MBA هم خوندم توی ایران توی صنعت خودرو توی ساپلای چین کار دارم منم فوق لیسانس مهندسی دارم البته MBA هم گرفتم منم حدود 13 سال 14 سال تو صنعت خودرو سابقه فعالیت دارم و همچنین 2 سال اخیر توی کامرشیال بیشتر ما هم چند روز پیش نشون دادیم اینجا که چند تا درصد شما ببینید چند درصد مثل شما تو آمریکا کانادا هست تحصیلات شما 3%. بلد نیست
پست ما هم تقریبا حدود 1 ماه هست اومدیم الان بعد از 3 سال لرن کردن تازه دوباره وارد شدیم و جدی دنبال کار میخوایم شروع کنیم گشتن. یکی اینکه مثلا خب شاید فکر میکنم که اگه با رزومه شخصی خودم شروع کنم کار پیدا کردم، خب پوزیشنایی که داشتم حالا منیجر، در واقع جنرال منیجر، اریا منیجر، با این سناریو من شروع بکنم یا اینکه مثلا نه بیارم لولم مثلا تو لول انجینیرینگ معمولی و حالا لول پایین‌تر وارد بشم. پیشنهاد شما رو می‌خواستم بدونم. شما رزومتون معلوم بشه که تجربتون چقدر. برای وقتی رزومتون معلوم بشه تجربت چقدره، اگر به اینترویو برسید میفهمید اوور کوالیفاید هست. یه راه حل‌هایی داره. مثلا عوض منیجر بنویسید تکنیکال اسپشیالیست. ولی اونم میفهمن. باز اولا شما میتونید مسئله برمیگرده به اعتماد. آیا میتونن شما رو بلافاصله بعد از امروز اینطوری بگم یک کانادایی اگر توی شرکت دیگه مشابهش منیجر نباشه، منیجر توی شرکت نمیکنه. مسئله شما نیست، مسئله اعتماد. منیجر یعنی اعتماد داشتن، یه عده زیر دست شما گذاشتن، یک لاین زیر دست شما گذاشتن. برای عنوان اسپشیالیست من پیشنهادم که بیشتر برید طرف تکنیکال نالجتون، از تکنیکال نالجتون استفاده کنید و لغت‌هایی مثل تکنیکال اسپشیالیست، کانسالتنت، تکنیکال کانسالتنت که بتونید وارد بشید تا اینکه بگید جونیور انجینیر. چون میفهمم کافی دو تا سوال تکنیکال رو شما دعوت بشید، میفهمم که شما یه مقدار کم داشته بعد علاوه از روی سی وی تقریبا میشه سن شخص رو فهمید. بعد کار شما رو نمیتونید اصلا 5 سال نذارید. برای اون بذاری میفهمن شما تجربه کاریتون 10 سال بوده. یعنی اگه 10 سال بوده کار کرده، اگر فقط تکنیسیان بوده نمیشه. شما نشون. پس حتما پیشرفت کردید. پس پیشرفت چون نشون داده نشد. اگر نشون نخواهید بدید میفهمن که something wrong. بس باید نشون بدید. برای تکیه رو باید بذارید روی اون قسمت تکنیکال. پس ببینم رسومتون رو. حتما شاید ببینم خرخریش کنم. مال دوستان قطعه زیاد کردم. یه ذره هنر مثل نقاشی گفتم به دوستان. باید این نقاشیش کرد. همینطور ادامه داد درستش کرد. که باید جاب کاری که وجود داره جاب دیسکریپشن رو باید ببینید چه وضعیه. از اون ایده میگیرید چیا میخوام چه ترمینولوژیایی دارن به کار میبرن. جاب دیسکریپشن به نظر من رزومه رو باید یه ذره مودیفای کرد و این ورژن جدیدی برای همون جاب در واقع درست کرد. پیشنهاد من یه چیز دیگه است. خیلی مشکل خواهید داشت. شروع می‌کنید بندازی. تو این بندازی گم می‌کنید کیف با هیچ کار کردید. دقیقاً. شما قسمت کارتون نمیتونید دست بزنید. قسمت ابجکتیو یا قسمت پروفایلی که دارید میتونید. اول چند جمله پروفایل. اونو چرا؟ ولی قسمت کار. اگر اون کارو کنه تو در اشکال میاد. اون اعتماد توی اینترویو از بین میره. کاور لتر در واقع توی اون قسمت همین چیزایی که فرمودید اونجاها رو میشه یه مقدار بازی کرد، ولی خب کار رو دیگه خیلی نمیتونه آدم فرقی کنه. نه، به ضررتون میشه. چون فالو کردنش شما کار کردید همین که هست. حالا فقط مثل کسایی که خونه خریدن یا دنبال خونه میگردن. برای هر خونه یه خریدار هست. برای هر کاری یه نفر هست. اون کار باید بگید. این نیست که من حالا هر کاری هست خودم رو جور کنم بهش بچسبم. نمیشه. موفق نمیشه. اولا یه جاب بانک برای پیدا کردن کار همه این کارا رو باید یک کدومش هم ممارکتش باید. هم جاب بانک های مختلف، هم اینترنت، هم لینکدین، هم سوشال نتورک ها، هم چیز بیزنس نتورک های دیگه، هم ریکروتر، هم امپلویمنت آفیسر، هم دایرکتلی با شرکت. اگر به شما اینترویو دادن
برو ولی حتی اگه بهتون کار دادن برو من کار نمیکنم ولی اون اینترویو کمک میکنه یه ذره یاد بگیری. مقصود اینه که اون شب خوشبختانه به نظر من اینترویو درش ندادم چون شرکت بزرگی بود. البته اون شخصی که ازش سوال کرده بود در من شخص ناواره بازم شخصیت مسافرت خیلی زیاد خواهد داشت ولی خب بازدهیش هم زیاد برای شخص باز بستگی به شخصیت و بستگی به شرکت هر شرکتی پالیسی خودش داره راجع به چجوری با سیلز یونیورسال نیست مسئله که فیدبکی که من داده شد از طریق یکی از همین دوستان اینجا هست این بود که مثلا چرا این شرکت تو رو میخواد بگیره، شمایی که غریبه هستید فرهنگ اینجا رو نمیشناسید، چرا این شرکت انقدر مثلا شما براش عزیزی که میخواد تو رو بگیره، یه کانادایی رو نمیگیره مثلا که این کار رو انجام بده. قصدشون اینه که مثلا شما میوچوال فاند 5 تا آشنا داری بیایی به اونا بفروشی مثلا بعد شما رو مثلا میندازن بیرون مثلا همین پورسانتی در واقع دیگه. هر کسی این حرف رو زده توی محیط کار کانادا نمیدونم من بدونم که شرطه مثلا این طرز برخورد خیلی کلیه از این بالا تماشا کردن از بالای 10,000 فوته همه چیز مثل هم هر شرکتی داره کار خودش رو می‌کنه با این پالیسی سیاست سیلز و متد سیلز خودش اگه اینطور باشه هیچ کس نمیتونه سر یک کار بمونه هیچ کس نمیتونه شرکت مثلا دوام پیدا کنه مثل این شده که 5 نفر بگیرن اون متد بود یه موقعی آمده بود میگفتن که سعی می‌کردن از طریق خانم‌های خانه‌دار یه سری فروش بکنن شرکت‌ها همه می‌دونن چی می‌خوان مثلا در سطح تکنیکال شما نیست که کنترل یه رفتار بکنم با کسی که داره یه دستگاه درست مثل یه دستگاه ام‌آرآی یه نفر بخواد بفروشه این که چند تا دکتر می‌شناسیم ما ام‌آرآی رو می‌شیم برای شما رو بیرون کنیم می‌دونید چی میگم این دستگاه 7 میلیون دلاری کار تخصصی باشه بله مثلا خب تو زمینه همین ما سرویس مهندسی کار تخصصی بود ولی تو زمینه همین مثلا اینوستمنت پلن‌ها یا مثلا همین شما داره فایننس رو بله اصلا یه بحث دیگه شما خودت تو فایننس یعنی بیمه میخوام بفروشن و اینا واسه همچین کارایی بوده برای با شخص شما بدون که سیمی دلار داره هر چیزی داره شما اصلا تو این کار نمی‌کنید کار شما اصلا کار شما مرسی اسکم بهش میگه ما اسکم نه همین جمعه تجربه‌ای که دارید شما اگر ایمیگرانت کانادا باشید تو آمریکا میتونید کار بکنید کسی که به شما کار میده یه ویزای ورک پرمیت به شما میده و شما میتونید کار بکنید اگر سیتیزن باشید با یه نامه شما وارد با یه نامه کافیه وارد مرز آمریکا میشید وارد دلمکس ولی 1 سال به شما اجازه کار خیلی ساده است این یه ذره مشکل تره ولی اتخاذش توسط چیز با جزء قانون مجاب میکنه داره نه مجاب کردن نداره قانون می‌نویسن با این شخص رو می‌خوام بریم دلیل و این هم رو بشه نه و اونم یه اجازه بکنه من این سوال خیلی جنرال داشتم خیلی به بحث نداره چون مثلا اینجا دنبال کار تخصصی خودشون هستن ولی خب جریان ما این رو فرق می‌کنیم ما کلاً تغییر دادیم ما الان در کنار حالا درس خوندنمون می‌خواستم بگم برای کار جنرال هم این جریان نتورکینگ و اینها حالا هفته یه روز کار کردن یادم کمک باشه این جریان نتورکینگ و اینها صرف می‌کنه یا یه مقدار بحثش فرق می‌کنه جریان نتورکینگ کمک می‌کنه شما این اجتماع رو بشناسید دلیلش اینه باید این اجتماع رو بشناسید یه خانمی که گفتم اتاوا کارش شد 4 سال تو این کشور 1 نفر کانادایی نمی‌شناسه
و مسلم میدونم. خب من با استادم صحبت کردم، اون الکترونیک هم خوندم. استادم گفت تو بهتره برگردی کشوری. چرا همچه حرفی زد؟ گفت نمیدونم. گفت تو بهتره. ولی بعد از این الان 3 ماه ما داریم با اینترنت 2 تا تلفن 3 ماه. من به این نچستم طرز برخورد ایشون باعث شده که اون استاد بگه تو برگردی که چون دیدم که چرا کانادایی رو نمیشناسه. این هم هست که وقت نداره رو این نمیدونم. میدونی چی میگم؟ بعد وقت امروز داشت میگفتش که چند نفر گفتم خب نتورکینگ راجع به نتورکینگ واسه صحبت کردم نوشتم. گفتم خب از یه ماه پیش تا حالا با چند نفر تو چند تا دوست هندی دارم. گفتم کجا؟ گفت تو فلان شرکت. گفتم خب این شرکت ها همون شرکت هاییست که رشته کنید. گفت اینا دوستای من بودن دانشگاه. گفتم خب کار پیدا کردن. گفتم تو چرا کار پیدا کردی؟ گفت آخه من ایرانی. همچین چیزی اصلا مسخره است. من هندی رو بهش کار نمی‌کنم. ولی تو مالزی هم درس خوندم. طرز برخورد آدم دور از اجتماع باشه خودشو منزوی کنه همون میشه. شما هر چی نتورک بیشتر کنید بدن. اولا اون کارای یه روزه بهتر بده. مسلم متوجه هستی که میگم. یادگیری این اجتماع کمک میکنه شما راحت‌تر صحبت کنید، راحت‌تر زندگی کنید. ما الان تمام همسایه‌ها همدیگه رو می‌پایند. همه هر کسی همسایه می‌پایند یکی دیگه داره میره رو میشه که ما داریم میریم خونه ما اینجاست. هم که آشنا شد. همه انسانی فقط با این چیزه. همه انسان هم مساوی هستن. خودتون رو مساوی دیگران بدونید، دیگران مساوی خودتون. نه بالا نه پایین. توجه کنید که چقدر رابطه زیاد میشه. کمک ما نباید احساس گناه کنیم چون که الان وضع سیاسی ایران و کشورهای و اینطوری متاسفانه هم سیاستمدارای اینجا وضعشون هم سیاستمدار چوبشون ماله متاسفانه ولی مردم میفهم بعضی نمیفهم اون رو نفهم به شما این سوال میگم شاید سوال خیلی جنرال کلی باشه ولی بازم فکر میکنم خیلی مهمه حداقل برای من این که چون که باید نتورک ایجاد شه شکی نیست ولی مثلا من از 7-8 تا دوستای خودم که حالا 2-3 سال اینجا هستن مشورت میگیرم و میپرسم هر کدوم یه چیز رو یه راهو میگن برای ایجاد اون نتورک. خب مثلا یکی به دانشگاه رفتن و درس خوندن آدم فکر میکنه حالا بازم توی این سنی که ما هستیم و مثلا حدود 35 سال و تجربه‌ای که داریم یکی این که دنبال کار بگردیم از تجربه خودمون سعی کنیم وارد حتما تمرکز بذاریم رو همون وارد کار بشیم یا اینکه بعضیا میگن مثلا یه کار والنتیری شما اصلا فکر بکنید که با ما جامعه اینجا آشنا بشیم همون هدف وارد شدن توی جامعه اگه باشه کدوم اینا میشه آیا گفت که کدوم اینا مثلا مناسب تره درس خوندن چقدر واجب تره یا بخواین کار بکنی؟ همه بستگی به شخص داره به شخصیت خودتون و وضع مالیتون از اینکه بخواید چجوری با همه صحبت کنید. والنتیر فقط برای سازمان‌هایی رو باید شما بدید به سازمان غیرانتفاعی شرکت شما رو هیچ وقت والنتیر استفاده کنید لایبیلیتی اصلا این کار نخواهد و اصلا ارزش رو کنید نمیتونید به یک شرکت هم وارد کنید کارهای غیر انتفاعی سازمان‌های زیادی هستند شما 3000 تا سازمان مختلف غیر انتفاعی توی شهر هست 5 تاشو انتخاب کنید یکیشو انتخاب کنید باشون دوست ندارید خیلی سازمان زیاده فقط شهر وردان 30 تا سازمان داشت همین شهر همه اینا رو تو سایت گذاشته بنابراین اگر اون کار رو بکنید یه سری انسان‌های مثلا women's right هست children's right هست تمام اینا هستن خیلی زیاد هست کمک به ایران هستش اصلا شما ببینید چقدر سازمان توی شهر هست یکیشو انتخاب کنید چند تاشون سازمان‌های سیاسی بدید مهم نیست NDP رو بدید لیبرال پارتی رو بدید یاد بگیرید اینا همه مردم هم شما رو با آغوش باز می‌پذیرن مجبور نشدن عضوش بشید اینا هم یاد بگیرید و همون نتورک زیاد
مشارکت چون که رابطه داره دعوتتون میکنن مجلس خونه معمولا کمتر دعوت بیرون معمولا من یه وقت خیلی دوست داشتم بستگی به شخص داره واقعا هر شخصی باید خودش انتخاب بکنه کدوم راه رو میخواد فقط رابطه ایجاد کردن مهمتره یادگیری عجیبی توشه هم از نظر زبان هم از نظر فرهنگ هم از نظر شناخت ما نباید فقط توی محیط خودمون نگه داریم خیلی ضرر خودمون کاری از دست من نمیاد در اختیار و واقعا باید تشکر کنیم از آقای پورشفیعی که اینجا در اختیار همه گذاشته 2 سال ایشون تمام ضربات میشه عوض که برم خونه منزل میشه و بچه اینجا در اختیار همه میذارم ببینید این چند بزرگ ما باید ازشون تشکر کنیم که و عکس حرفایی که میزنن ایرانی ها با هم نیستن و ایرانی ها اصلا بودن و همه با هم هستیم و هم بدون هم بیاد باعث افتخار کاری از دست شما خیلی ممنون از شما آقای دکتر. واقعا از شما تشکر باید از شما باید که واقعا بند عزیزتون شدیم و این هوای گرم و به تمام روز دیگه خوبی از این راه دور باید بیان برای تشکیل جلسه. من می‌خواستم آقای دکتر حافظیان به جایی که من معرفیشون کنم خودشون معرفی کنم و چه کارهایی میتونن انجام بدن و چیز زیادی برای گفتن نیست منطقه روی پورشفیعی فرمودن که جلسه بذاریم برای معرفی تاریخ زبان فرانسه اینجا چون برنامه رئیس مهاجر بودنتون درصد رئیس مهاجر بودنتون درگیر قضیه خواهید شد که بگم میخواید زندگی کنیم از این باید بگذاریم بعد خود وضعیت زبان فرانسه روش در زبان فرانسه در این بخش از کانادا حکایتی به شبیه دیگریمون داستان ادامه داستان دور و درازی که به اینجا رسید. حالا اگر فرصتی باشه داشتید بگید راجع به تاریخ وجود زبان فرانسه اینجا تحولاتی که باعث شده مثلا قانون یکی اینا که در رابطه با مهاجرین خانواده رو وادار می‌کنه که بچه‌هاشون رو قطار برن فرانسه یاد بگیرن و مسائل از این دست و تاریخشون رو دقیقاً چطوری وارد شده و الان وضعیت چطوری قوانین حاکم و وضعیت خود موزاییک در واقع موزاییک زبان‌های مختلف در مونرال حالا به کبک هم می‌پردازن ولی در خود مونرال چیه؟ زبان فارسی چند درصد زبان فرانسه چند درصد این تحولاتی در سال گذشته چی شده؟ یک اصطلاح چهره آماری از وضعیت زبان که وقتی میگیم زبان فرانسه بدونیم که زبان فرانسه در واقع کی هستیم وضعیت چیه و انگلیسی زبانی چیه بعد این فرمایشه که بهش فرمودن بعد میبینیم که این فرانسه زبانی انگلیسی زبانی چه درصدی که مثلا مخاطبون وقتی فقط انگلیسی زبانی مخاطبامون که و وقتی فقط فرانسه زبانی میکنن و وقتی به زبانی خود بعد خلاصه بگم که در مونرال با آخرین آماری که در 2011 114 تا زبان صحبت میشه 114 تا زبان میگه زبان فارسی یکی از 114 و هر زبان که فرصت بود در خدمتتون هستم در رابطه با نشریه فرانسه زبان که اطلاع دارم وضعیت اشتباه چون خیلی پرسش میکنم دفتر من اینجاست پرسش میکنم وضعیت سرتیفیکه میدونم چطوری سرتیفیکه زبان چیه یک سه اینا آمار یه رسیده میدم وزارت معاون اینجا اجازه میزدم مرسی من قسمت میتونم به ازم سیمون فهمده بودیم نبایدم بزید باش